چطورید بچه؟ درود بر شما. من سر اکت یک خیلی سریع عمل کردم و پشت سر هم داشتم ویدیو درست می‌کردم. سرم گیج میرفت داشتم ویدیو درست می‌کردم. کلمه جا مینداختم بدون اینکه بفهمم. چشام نمیدید. هنوز بازم داشتم متن می‌نوشتم که به انتخاب و تصمیم خودم هم هست. مشکلی با این قضیه ندارم. ولی باعث می‌شد یه سری کامنت بگیرم که آقا ویدیو میتونه مرتب باشه این حرفا و چون همیشه من انسجام موضوعی ندارم گفتم خب احتمالاً حق و بچه‌ست. با توجه به اینکه یه هفته گذشته از اکت یک کلی ویدیو نکات هست که خارجیاش حالا ایرانی نمیدونم نشستم دیدم و صرفا ادیت بهتری داشتن و آره یه سری جا گفتار بهتری، ولی بازم اون 20 تا موضوع تو هم بود و منم همینطوری خوشم میاد. در نتیجه این ویدیو شامل ایستر اگ، فورشادوینگ، تئوری ها، یه سریش خیلی کمتر، تئوری مثلا شاید اونقدر نگم، نمادگرایی، پارالل ها و مفاهیم مخفی میشه تا اونجایی که فعلا من توجه کردم. هنوزم جای توجه داره که بگم بعد اومدن نکات اکت 3 من یه ویدیو ممکنه بدم که چندین ساعت باشه تا با دیتیل خیلی بیشتری شاید به فریم به تمام جزئیات اشاره کنم و ممکنه اجازه بدم یکی دو ماه هم حتی بگذره، چون خیلی موقع برداشت‌های متفاوتی از یک شات میشه داشت، چه توسط مخاطب باشه چه محتواساز. پس اون آخری خیلی طول میکشه و خیلی هم طولانی خواهد بود و اون خیلی طولانی بودنش دیگه واسه اون مخاطبی که میخواد اونقدر اهمیت بده دیگه 10 ساعت دیگه وقت بذار فریم به فریم تمام نکات رو ببین. توجه کنید که هر چیزی که میگم فکت نیست، چیزی که صرفا به چشم من اومده یا اصلا یه چیزی که هر چند ماه بگذره بازم قرار نیست فکت باشه، میشه برداشت متفاوتی ازش داشت وابسته به اینکه حالا اکت بعدی چی بشه، از اون المان‌های توی اثر استفاده بشه یا نه. هدف این نکات دست اول که سریع میخوام برسونم برای اینکه کلی فعلا بیشتر بفهمید، ببینید که اوکی توی اون کلیتش چه نکاتیه و ممکنه دست داده باشم تا وارد اون جزئیات بشیم که حالا رو تخته مثلا سینج بشه فیکر او مای گاد. چون فعلا حوصله نمیکنم سگمنت بندی کنم ویدیوها رو روی نکات و هر چیزی که هست عدد میزنم و سعی میکنم اپیزودی جلو ببرم که هی عقب جلو نشید. و در نهایت به خاطر شکل مخاطبی که من هستم، 10 سال اکسپریانس لیگ آف لجندی که دارم، ممکن متوجه نشم دقیقا مخاطب چی رو از دست بده یا نه و اون سطح بندیه رو نمیتونم انجام بدم. پس ممکنه یه سری جاها به شکل تکراری به چیزهای سطحی اشاره کنم که دم دسته و خودتون کچ کردید، یا هر چقدر هاردکور میشم بازم یه چیزی از دست بدم چون نمیفهمم به چه چیزی باید دقیقا اشاره کنم که مخاطب دقیقا همچین چیزی که جلو چششه رو نفهمیده. خب من چیکار کنم که تو نفهمیدی اون صندلی سیلکوی دیگه؟ به نظرم مثلا خیلی ساده اومده نیومدم بهش اشاره کنم. و هنوز تو همین ویدیو هم باز قرار من با دایرکشنی که ویدیو قبلی داشت جلو برم و در نظر بگیرم هر چیزی رو نمیشه کلی توضیح داد. یک سری جاها صرفا سرتیتری اتفاقا بگم بهتره و مسیر بهتون بدم که خودتون دوست داشتید برید سراغش. چون الان من میگم ناکسس، خب الان من 40 دقیقه توضیح ناکسس بدم میشین نگاه کنید. پس اینکه نه اگه میگی باید بیشتر توضیح بدی، اگه میخواستم میرفتم نگاه میکردم، اینا بهونه است. چون این ویدیو اصلا قرار نیست مربوط به ناکسس باشه، قراره صرفا نکات و اشاره هایی باشه که خودتون پیشونو بگیرید. مثلا من اینجا بگم فلان چیز هنوز رایزن فال یین یانگیه و دوالیتی و کامپلکسیتی کاراکترها رو تو خودش جا میده. خب همین قرار نیست من هر کدوم اینا رو باز کنم. خلاصه من اشاره میکنم به این چیزا، هر چقدر دوست داشتید خودتون برید سراغش بازش کنید. چیزی که به نظرم اومد رندوم تره رو همین اول میگم، بعد وارد اون بخش اپیزودیک میشم. یه چیزی که به نظرم نیاز توجه کنید فریم بندی آرکینه و اینکه چطور یک سری لحظه ها با اکت یا سیزن قبلی فریم به فریم دقیقاً یکی هستن. که گفتم دیگه رندومه، الان خیلی یهو دارم جامپ میزنم، ولی مثلا به طرز جالبی شینم اگه جوکر 1 و جوکر 2 رو هم کنار هم بذارید، اون فریم بندی و جابجا شدن شات به شات وقتی تو اثر کنار هم گذاشتید داستان خودش رو تعریف میکنه برای نسخه اول یا در کنار اون که با اون معنی پیدا میکنه. اینو همینجور ته ذهنتون داشته باشید، حالا چیز خاصی نیست. لال بودن ایشا میتونه به این احتمالاً کمک کنه که جینکس اگه مشکل روانی خورد صدای ایشا رو نشنوه، به خاطر اینکه الان ما تو سیزن 2 دیدیم وقتی جینکس دوباره تریگر شد صدای سیلکور هم دیگه داشت میشین، تو ببینیم که آقا تو صدای کیو میخوای نشنوی. پس لال بودن ایشا میتونه اینجا بهش کمک کنه، هرچند که اینطوری هم که آقا کلا این کاراکتری که هیچ آزاری به تو نرسونده، مثل سیلکو به دروغ نگفته، حالا دروغی که خودش هم مثلا نمیدونه وای زنده است و اینا، ولی خب در هر صورت مهم اینه
نقش زبان و کلمات رو نمیشه کم گرفت و ما خیلی جاها اون صداها، اون کلمات، اون چیزایی که بهمون گفته شده رو تغییر میدیم که در اون لحظه به خاطر احساساتمون به نفع یا ضرر خودمون باشه. در کنار این چیزای رندوم من اثر رو خیلی میتونم در کنار گریک میتولوژی و نورس میتولوژی قرار بدم و به نتیجه های متفاوتی برسم و احتمالاً برای این قضیه ویدیو جدا هم درست کنم در هر صورت. ولی چون می‌خواستم اکت 3 تمام شه اینطوری بودم که اوکی اینجا ما بین حرفام بگم یا نه. به بعضیشون تو همین ویدیو تک و توک اشاره خواهم کرد. مثلا میگم کیتلین الان انگار حکم هایمدال رو داره و به پولی که زان و پیلتوور رو به هم متصل میکنه نظارت داره. حتی سیزن 1 هم همینو میشد گفت ها، اینطور نیستش که سیزن 2 بیشتر شده باشه این نمادگرایی ها یا در کنار میفولوژی قرار گرفتنه. مثلا شباهت سیلکو با لوکی یا سیسیفوس یا اصلا ترکیب از همه اینا کی نقش پرومیتیوس رو میگیره یا رابطه وای که شکل فریاگونه به خودش میگیره، خود کیت و شباهتش با آتنا یا آرتمیس که اون اصلا دیگه مستقیم بود تو سیزن 1، یا کران که تو ویدیو نکات قبلی گفتم. ما تو سیزن 2 الان تو رگناروک داستان قرار داریم، پایان یک عصر. اصلا میگم این قضیه میفولوژی همینجا میگم که تموم شه جلوتر به هم نریزه ویدیو. این کسایی که ویدیو رو دنبال میکنن هیچ خود آرکین انگار به اینا یه حس نورن توری داده که میتونن سرنوشت انسان‌ها رو ببافن و کاراکترها رو تو بحران‌هایی بذارن که حس کنن درگیر به یه شبکه پیچیده از سرنوشت شدن و قادر به تغییر شرایط نیستن، هرچند که اینطور نیست و مثلا اگه بخوان میتونن این سرنوشت رو عوض کنن. یا جیس که مثل تور میمونه و با اینکه قدرت تو دستش هست ولی بعضا متوجه عواقب تصمیم‌هاش و مسئولیت‌هاش نمیشه و با بحران‌های درونی خودش درگیره. حالا گفتم اینا رو بذارم اولش که میخوام یه چیزی بگم شما رو تا آخر ویدیو هوک کنم. میدونید احتمالاً وارویک نمرده، جلوتر حالا بهش اشاره میکنم چرا. ولی داستان جینکس و ایشا قشنگ داستان آکلیز و پاتروکلاس رو تکرار میکنه اگه پرونانساشون اشتباه نگم. پرونانساشون الان سرچ نکردم. دو دوست صمیمی بودن که آکلیس به خاطر اختلاف با فرماندهی از جنگ کلا دست میکشه و پاتروکلس با لباس آکلیس به جنگ میره که توسط یکی کشته میشه و آکلیس از این حادثه اونقدر غمگین و خشمگین میشه که به جنگ برمیگرده و انتقام عزیزش رو میگیره. خب انتقام عزیزش رو از کی میخواد بگیره؟ یا از ناکسز میخواد بگیره یا از خود وارویک میخواد بگیره. ولی اینکه حالا چرا وارویک زنده است هم جلوتر میگم. چند تا نکته و دلیل داره که باید کنار هم قرار بگیرن. فقط در کنار این میفولوژی قرار گرفتن الان کمکی نمیکنه که به اون نتیجه برسم. خب این از بخش میفولوژیه. وارد اپیزود 4 بخوایم بشیم، سعی میکنم یه سری جا از نکات تکنیکال کم کنم بزنم. مثلا استفاده از رنگ و قاب بندی و شکل نگاه یا سمتی که چشماه بهش توجه میکنه، اصلا رنگ خود چشما و این چیزا تا یه حدی بگذارم. ولی بازم اشاره خواهم کرد مدی به نظر من یه جاسوسه تا اینکه آدم مهربون باشه و نشونهای خیلی ریزی از این قضیه رو میشه دید. حتی اکت قبل هم به نظرم همین، یعنی وقتی اونجایی که همون اولین نفر دست به سینه‌اش میکوبه، یا تو اینقدر احمقی نمیدونی ماشاءالله چیه، یا اولین نفر تشویق میکنی کیت رو و هی داری بازی میکنی با رابطه کیت و وای و میخوای جای یک عزیزی رو پر کنی، یه خبری هست از پس هم بسام قطعا برمیاد همچین چیزی. اگه دقت کنید اینجا لباس این فورسرها و ارتش ناکسس حالا امضا و برند کرامن ها رو به خودش داره و حتی رو لباس انبسا هم خیلی کوچیک میشه پیدا کرد برند کرامن رو. ولی میدونی کی اصلا نداره؟ این عزیز، چون فقط به انبسا وفاداره. هرچند که یه سری جا موزیکای سیزن 2 در حد سیزن 1 نیست و حالا نقد و ایراد اینجا جاش نیست و میشه بحث‌های مختلف کرد، نبوغ موزیک پینتد تاون ویف بلو رو جایی میشه دید که فقط جینکس نیست بلکه این فورسرها هم هست، یعنی انگار برای اونا هم داره پخش میشه. بالاخره آبی خیلی جاها پلیسه. اینجا که ایشا گوش خرگوشی گذاشته ممکنه اشاره به عروسک جینکس باشه که دقیقاً یک خرگوش بود. و یه چیزی هم که بقیه راست میگفتم من دقت نکرده بودم، اون کمیک زیگز و جینکسه و اینکه شاید ایشا هم حالت زیگستوری داره، ولی چون جوری که من دیدم صرفا به خاطر کلاهش میگفتن یو حاجی زیگز، خیلی رندوم بود به نظرم. یه سری جاها میگم نباید خیلی غرق جزئیات شد و باید یه تعادلی بین این داشت که پشت همه چی منظوری هست یا نه. صرفا میتونه یه ریوزد asset باشه یا خطا باشه یا استایلیش for the sake of being stylish، حتما مفهومی پشتش نیست. حالا چرا اینو میگم؟ چون اینجا این اسپر رو میبینیم که تقریبا میشه گفت دقیقاً همونی که تو اپیزود 1 سیزن 1 برمی داره جینکس، ولی خب همه اونا رو انداخت تو آب دیگه، ننداخت.
نمیدونم، میگم یه سری جاها میشه با این قضیه بازی کرد. جایی که جینکس با ایشا داره بازی میکنه خیلی جدی مخاطبی مثل من گوزه، چون فکر میکردم این کریچرها واقعا بزرگتر باشن. چرا؟ خب اینکه اسکاتل کرپ تکلیفش مشخصه، ولی اینطوری بودم اسم این چرا اینطوری، یعنی ربطی به وایلما داره یا کوگما یا ریفرالد، کدومه دقیقاً چجوریه؟ ولی خب دیدیم که چی شد، ولی هنوزم بامزه بود و دقیقاً همین آرکین خیلی خوبه. این قضیه رو در آورده که کلی رفرنس از 20 سال کانتنت لیگ و رونترا بذاره که امثال من لذت ببرن، هم مخاطب معمول رو اذیت نکنه و اونم حالش رو ببره. تعادل بین این دوتا چیز آرکین رو یک ویدئو گیم ادپتیشن فوق‌العاده میکنه. یک ویدیو گیم ادپتیشن این الان اصلا اینطور باهاش برخورد نمیشه، انقدر به یک لول خاصی انگار رسیده. هرچند من میگم نه، تو نباید اون برچسب رو از روش برداری، این هنوز ویدیو گیم ادپتیشنه و خوبه، این برچسب ضعفی بهش نمیده. حالا جدا از اینا، ایشا همش داره جینکس رو کپی میکنه، عملاً کاپیکت جینکسه و همش هم داره با دقت کمی این کارو انجام میده. مثلا انگوشش رو نگاه کنید، اون انگشتی که از جینکس قد شده رو تا نمیکنه و دیگه سه نشونه دیگه هم هست که حالا جلوتر اشاره میکنم چون سعی میکنم مرتب باشم جلوتر. تو سیزن 2 یه چیزی که برام قابل توجه بود استفاده از این آینه شکسته بود و میخواستم ببینم این بار کجا چطور استفاده میشه. در عین اینکه تو سیزن 1 جای چشم جینکس رو میگرفت و هم انگار کور بود، هم روانش به هم ریخته بود و سلف ایمیج درستی از خودش نداشت، اینجا در کنار ایشا رو قلبش قرار گرفته به نظرم و جای خالی توی قلبش رو نشون میده که خیلی عزیزه. توی آینه اگه نگاه کنی رنگ آبی روی موی سویکا هم افتاده که به نظرم بهش نیازی نبود. مشخص سویکا به جینکس اهمیت میده و دنبالش میکنه، ولی هنوز یک اینشورنس دیگه جذابه. یه چیزی که خودم هم مطمئن نیستم اینه که ما میدونیم سالها گذشته در آوردن فرمول رونها، ولی هنوز دانشمندا و همبسا موفق نمیشن به نتیجه دلخواهشون برسن. فکر میکنم به خاطر اینه که اینا صرفاً رون اینسپیریشن رو نداشتن، هرچند تو این تصویر صرفاً دوتا رون بیشتر نمیشه دید. فکر کنم دامینیشن و ریزالو. و اگه دقت کنید برگردید سیزن 1 رو نگاه کنید، تو سیزن 1 هم خود هکسکوردش ویکتور رو میکشت که اسکای میاد با این دیالوگ میگه I was inspired by him. inspired رون اینسپیریشن و این حرفا و اون تحقیقها نتیجه رو کامل میکنه و باید دید که همه رونها کنار هم قرار گرفته باشن شخص میتونه چطور با آرکین یا هر آنچه که هست ارتباط برقرار کنه یا صرفاً یه رون داشته باشه. مثلا جلوتر جیس که میبینیم دستش فقط یه رونه و چسبیده به دستش. جفت این آدما دست دادن به آرکین، ولی چرا اینقدر تاثیر متفاوتی داره روشون میذاره که باز جلوتر دوباره بهش اشاره میکنم چون خیلی دیگه جلوتره دیگه. اینجا سر ایشا چطور امبسا یا کیت میفهمن جینکس نبوده سری؟ آیا اثر داره از اطلاعاتی که فقط مخاطب داره سوء استفاده میکنه؟ نه. حتی اگه به پشت سر ایشا هم توجه کنید، میمون رو درست نکشیده. این درست و دقیق انجام ندادن کارها و اون ظرافت موجب شده اینا بفهمن. ولی خب سرعت اکسترجا داره خراب میکنه دیگه، که انقدر چیزو هندل کردن هست که دیگه تو رد میکنی، متوجه نمیشی و به نظر پلات هول توری میاد. یه سری جاها واقعا اینطوریه. کلا قابل درکه که مخاطب چرا نفهمه اکستر جاها، میگم که تقصیر خود سریاله و شکلی که داره اون سرعت و همه چی رو هندل میکنه که مخاطب فرصت نمیکنه به دانش کاراکترها یا اون چیزی که رو تصویر برسه یا حتی حسشون. ولی هنوزم باز اینا اون نبوغه رو دارن، یعنی تو اون فرصتی که دارن از چیزایی که دارن استفاده میکنن. مثلا تو این شات میشه فهمید اعتماد متقابل این دو کاراکتر به هم چقدره از طریق نوری که بین این دو فاصله میندازه و کجا به هم چقدر اعتماد دارن یا از هم فاصله میگیرن به نسبت اون دیالوگ هایی که اون لحظه میبینید. توی این شات صورت کیت و جینکس دقیقاً افتاده رو هم و نشون میده که کیت با اون تصویری که افتاده دنبالش هیچ فرقی نمیکنه. در عین اینکه همه اون نخا، همه اون مسیرها رو چشم چپه. توجه کنین، چشم چپ رو توجه کنین، چشم چپ وارویک، چشم چپ سیلکو، چشم چپ جینکس. وقتی کاراکترهای مختلف مثل سویکا یا فایرفلایت یا کیت به استاتیوها، مموریالها که بابت این قضیه برید ویدیوی بررسی اینترو از آرکین رو خودم ببینید و اون تصویرها کلا نگاه میکنن و توسط اون کور شدن به طرز جالبی همون لحظه حقیقتی که مخاطب داره میبینه اینه که ناکسیزین ها چطور با خشونت تمام دارن از یک معترض اعتراف میگیرن. نه تنها با کات ها نشون میده اثر که کیت و جینکس رو چی موتیو میکنه. وقتی این شات رو میبینیم اکو انگار بالا سر که چیزی هست
یعنی حالا ملت ترول میکردن که برادر قبل رفتن کنترل به علاوه 5 رو فشار داده تو لیگ آف لجند، ولی احتمالاً تصور اینه که اکو مرده و یه ساعتی هم اون بغل هستش که ممکنه این ریوایند بشه، نمیدونم. ولی حالا اون جای خود توی این شات شکل قاب بندی و نگاهه نشون میده که سویکا میفهمه که کفش وندر چقدر بزرگه و به این راحتی نمیشه تن زد و پرش کرد و جای وندر قدم برداشت. یه چیزی که پلات هول توری به نظر میرسه، دقیق نمیدونم، اینه که اول چرا سینج یه جوری دستشو بریده که انگار شبیه رونه، مثلا هر باید یه شکل خاصی ببره. اصلا این خونه رو دقیقاً چه جوری دنبال میکنه؟ اگه فرض روی این باشه که وارویک دقیقاً همون روز اعتراض آماده بود که مثلا بوی خون رو بشنوه یهو بیدار بشه و این 100% متوجهم که خون سینج انقدر در رگهاش هست که حتی لیترالی ردیابیش میتونه بکنه، ولی مسئله اینه کلاً اون قضیه تشنه به خون بودن وارویک چطوری کار میکنه و با چه شدتی، چون از این قضیه چند تا باگ میشه گرفت که جلوتر بازم بهش اشاره میکنم. الان و مثلا من دیدم یه نفر خیلی سوال خوبی میپرسید، میگفتش خب هیچکی بیرون اونجا خون نریخت؟ اصلا خون هیچکی نریخت اون روز؟ یا خون سینج سنگین تره چقدر درگیرتش میکنه؟ سوال قابل توجهیه به نظرم. یه چیزی که میشه اینجا در نظر گرفت وقتی کل زان کنار هم جمع شدن تا اعتراض کنن، وارویک میاد. لقبش چیه؟ رف آف زان، نمادین بودن این قضیه دیوانه ام میکنند. اوه مای گاد. یه چیز بامزه و گوگلی که تو این درگیری هست، ایشا به فایت استایل سویکا نگاه میکنه و در لحظه اونو کپی میکنه، ولی خب دمیج صفر متاسفانه. هرچند توجه کنید اینجا چطوری این عزیز سویکا رو شوت میکنه، جلوتر بهش برمیگردم. اینجا که وارویک این سازه رو از وندر میبینه، استعاره از این که اون لحظه درونی خودش رو هم نمیشناسه. جینکس خودش جلوتر میگه که جینکس مرده، ولی اینجا سورپرایز میشه از اینکه این اینفورسر چرا یک مرده رو تشخیص نمیده. توجه کردید شما؟ اوه مای گاد. و اینجا که جینکس لباس اندازش نمیشه، به نظرم منظور از این داره که هیچ وقت قرار نیست جینکس بتونه همچین لباسی به تن کنه و قرار نیست بشه. اینجا سربازها داشتن تلسون بازی میکردن که یه فرمی از شطرنج تو دنیای رونترا که فکر کنم سعی کردن محصولشون رو بیرون بدن ولی ندادن، دقیق نمیدونم، عکسش رو صفحه میذارم، خودم باید سرچ کنم. و اینجا دقت کنید که وقتی این فورسا رو دارن بیرون میرن، دقیقاً دستشو میذاره رو شونه اون یکی سربازه که به نظرم اون حالت اینو داره که هم احترامه، هم برادر این آرمز، یه همچین چیزی میشه دیگه، که مثلا جلوتر دقیقاً جینکسرها و تمام کسی که دارن رد میشن دستشون رو میذارن رو شونه جینکس. و حالا که یهو جامپ زدم اونجا، اینم بگم این عزیز نه تنها مرده وایس اکتورش که حالا ناراحت کننده است، 2021 مرده 3 سال پیش. یه چیز بامزه که نفر نوشته بود که این عزیز تمام لیدرها، سمبولها و اون رایز انفالشون رو دید که چطور وندر و سیلکو زان رو کنترل کنن و همه چی خراب بشه، و حالا بزرگ شدن وای و جینکس رو داره میبینه که خب به نظرم یه جای اشاری حداقل داشت. یه نکته خیلی جالب بهتون بگم، 7 سال پیش که رفاف زان رو ما دیدیم، یعنی تیلر وارویک، توی این اپیزود جایی که وارویک میاد به طرز باور نکردنی و مورمورو کننده‌ای انگار دقیقاً ادامه تریلر 7 سال پیشه. چطور توی تریلر توی لیفت قرار میگیره آخرش، و حالا اینجا هم که به زندان میاد انگار از لیفت بیرون میزنه و مسیرش رو ادامه میده که لایک اوه مای گاد. یه چیزی که باید جلوتر تو اپیزود 5 میذاشتم ولی الان تو اپیزود 4 دارم بهش اشاره میکنم چون بازم یه ذره پلات هول توری به نظر میاد، اینه که سر مونولوگ سینج تو اپیزود 5 که اینو میگه، تو سطح اول مشخصا داره راجع به وندر صحبت میکنه، ولی به نظرم در لحظه خودش رو هم داره معرفی میکنه و این تقاضای زیاد برای زنده موندن و نجات دخترش و اینکه تبدیل به هیولا شده یا تبدیل به هر چیزی میشه ولی سعی میکنه دخترش رو زنده نگه داره. همزمان هم یک پدری که به شدت اهمیت میده، هم یک الکمیست دیوانه است. این رو حتی تو تفاوت به هم ریختگی و مرتب بودن اتاق دختر و پدر هم میشه دید. ولی اینا به کنار، این چیزا که میگم کنار هم قرار بدید، ببینید چیزی من دارم جا میندازم یا نمیدونم. ما میدونیم این آدم میخواد زنده بمونه و هنوز ندیده که دخترای وندر چه تأثیری میتونن رو روان وارویک داشته باشن. خب و از طرفی میبینیم وارویک میزنه در رو تیکه پاره میکنه. خب پس چرا اونجا نشست؟ این آدم میدونست وارویک قرار بیاد، پس به پاودر و ایشا و هیچ کدوم اینا اهمیت نمیداد. اگه اهمیت میداد میگفت آقا بیاید تو. خب مخصوصا که میدونست کیان، با سیلکو بالاخره کار کرده بود. یه چیزی که واسه من سواله، یعنی میدونست در هر صورت میتونه کنترل کنه واکنش وارویک رو،
یا نه چون پاودر سورپرایزش کرد، یا نه در اصل سورپرایزش نکرد، توضیح دیگه‌ای پشتشه. این آدم خودش هم تو اپیزود 5 نفهمیده که این وارویکی که من ساختم یک هیولای کامل نیست و وقتی مثلا پادر رو میبینه همچین واکنشی بهش نشون میده. اون موقعی که من داشتم روش آزمایش میکردم یک سری جاها مثلا هی زیر لبی میگفته پاودر و من میفهمیدم که مثلا یک جرعه‌ای از اون انسانیت یا اون وندر توش مونده. بدونید این اطلاعات رو چطور تا عوض کنی قشنگ انگار همه چی به هم میریزه که خب این چرا نشست پشت در؟ داداش اگه پادر رو بزنه تو رو قراره تیکه پاره کنه یا نه قراره نیست تیکه پاره کنه، میتونی یه کاری بکنی. اینجاش یه ذره واسم سوال حس میکنم اون چیزی که جلو چشم من رو درست نتونستم پیدا کنم یا واقعا اثر داره یه چیزی جا میندازه، نمیدونم. تو فایت جینکس با وارویک دو تا نکته که جلوتر هم اشاره میکنم پس یادتون باشه. جینکس تا اینجا مانستر خطاب میشد، درسته؟ I am the monster you created. ولی حالا آیا جینکس واقعا هیولاست؟ آیا اصلا ما یادمون مونده که جینکس رو هیولا خطاب میکردیم و مانستره؟ ته ذهنتون داشته باشین چیزا رو. جلوتر به این سوال شکل دیگه برمیگردم، ولی این نکته ها رو بخوام بگم اینی که آقا توجه میکنید که وارویک واقعا بلایی سرش نمیاد. این ابیلیتی که اینجا میزنه جینکس دبلیوش تو خود گیم اون هیچ، خیلی ریز این کنار زده شدن ایشا و جدا کردنش از جینکس شما رو یاد سیزن 1 اپیزود 3 نمیندازه که وای رو پلیس دور کرد و جینکس میخواست پیش وای بمونه و جایی که سویکا ایشا رو داره فراری میکنه خوب پارالل میشه با دقیقاً همونجا و اصلا ایشا و پارالل شدنش با خیلی چیزا توی یه لول عجیب و غریبه. اصلا توی اینک دیوانه کننده است که هر کاراکتر یه چیزی جلوش قرار میگیره که درک بیشتری از مسائل و شرایطی که قبلا پیش اومده بهشون میده. مثلا نامه وندر به سیلکو یا خود فداکاری ایشا و نخواستن کمکش مثل وای که کمک جینکس رو نمیخواست و حالا جینکس کمک ایشا رو نمیخواد که بره اونجا کمک کنه که جلوتر باز بهش اشاره میکنم. و تازه اگه نسخه بدون موزیک رو اینجا ببینید یا دقت کنید ایشا داد میزنه ماما وای ولم کن. ولی این تیکه ها میخواستم به رزिस्टنس وارویک توجه کنین، به پارالل ایشا که جلوتر اصلا میخوام یه چیزی بگم واقعا بترکید، یعنی بگید وای ولم کن. اصلا من خودم اونطوری شد اصلا حال مالم بدا، یعنی بد. اینجا که رنگ چشمای وارویک برمیگرده من فکر میکردم چشماش میخواد شامل رنگ خود جینکس و وای بشه ولی در اصل رنگ چشمای همون مرک ولفه. یه نکته توی یک سری داستانا من دیدم که رنگ زرد میشه مثلا رنگ ویلن، دارکنس. درسته که ما تئوری رنگ داریم ولی توی یک سری اثرهای این رنگ ها میتونن واسه خودشون کانتکستوالایز بشن و فرم بگیرن و معانیشون عوض بشه، ولی خب اون قضیه چشم چپ دیگه توی آرکن کاملا مشخصه. خب اینجا به بعد دیگه اپیزود 5 لباس وای رو اگه نگاه کنین که توی این بحران هویتی قرار داره یه چیزی توجه کردید؟ لباسی که به تن کرد، ببین لباس به تن کرد، این لباس رو راحت میتونه در بیاره. این هیچ خوی حیوانی به خودش گرفته، دقیقاً پشت لباسش مرک ولفه. خب و جدای از این که برای بار سوم فک این عزیز میاد پایین، به یه چیزی اشاره کنم که آقا اسمش روشه ساید کاراکتر، نمیشه یوزلس در جا. خب ساید کاراکتر هم نقش خودش رو داره و خیلی جاها نقش بزرگی نیست. دوما اتفاقا دستش درد نکنه که منتال هلف خودش رو اول قرار داد و گذاشت رفت. کسی که نمیخواد گوش بده رو نمیشه کاریش کرد. اینجا که کیت میخواد اعتراف بگیره از سینج و میگه lack of fresh air، بازم میتونم بگم نبوغ نویسنده است، باور نکردنی هستن، دیوانه کننده است که خب ابیلیتی توی لیگ آف لجند در اصل باید بدونید چیه که بفهمید چرا. و اگه دقت کنید امبسا به خاطر اینکه میدونه همه آدما یک فیول خاصی دارن که باعث میشه یک سری کارهای رادیکال رو انجام بدن، در جا اون المانه رو پیدا میکنه. چیه؟ دختر سینج. و در جا سعی میکنه از این قضیه به نفع خودش استفاده کنه. این دوتا رو گفتم کنار هم بذارم، حالا دیگه جلوتر خیلی خلاصه اشاره نکنم. جینکس جدا از اینکه ادای وای رو در میاره و رو صورتش مینویسه تیک، جلوتر میگه فت هند که دقیقاً تانت خودشه به وای تو بازی. اینجا برادر مل و اون عزیزی که تو سیزنی کشتش رو توسط امبسا رو کنار هم میذارم، خودتون تشابهش رو پیدا کنید. این خیلی دوست دارم ببینم چطور قرار از این قضیه بازم استفاده کنه. و برای اینکه بازم به هم بچسبونم و جلوتر نگم، توی این سکانس لیبلنک فقط تبدیل به کاراکترهایی میشه که تو ذهن مل هست، نه هر کاراکتر رندومی. هر چند به نظر من این صرفا این کارو کردن که رندوم به نظر نیاد، اما این صرفا واسه من جالب نیست. اینکه سیستر صداش میکنه دوست دارم بفهمم بیشتر از یه لفظه
یا نه انقدر دیتیل داره این اثر و انقدر به چیزهای مختلف میشه توجه کرد آدم دیوونه میشه به چی توجه کنه. همین الان یادم افتاد، اینو بعد جلوتر میگفتم. ایشا وقتی تفنگ جینکس رو بهش میده و جینکس رد میکنه، دقیقاً مثل خود پاودر و وای تو بچگیشون یا هر کسی که به وندر میگفتن چرا درگیر نمیشی، که خب مشخصا ما دلیلش رو میدونستیم ولی اون بچه نمیفهمید، بقیه نمیفهمیدن چرا درگیر نمیشه. قشنگ جینکس حالت پرنتال بودن سریع به خودش گرفته با ایشا. وای همونطور که با صرف قدم زدن تو شهر و اینکه خواهرش چطور تبدیل به نماد شده توجه میکنه، جینکس هیچ اهمیتی به این قضیه نمیده. اما کنار این درگیری این دو تا الان واسه قابل توجهه. تو سکانس درگیری وای و جینکس تو فرست ایمپرشن گفتم ولی خب اینجا هم گفتنش بد نیست که اینجا دقیقاً منو یاد موزیک ویدیو انمی انداخت و بالش بازی وای و جینکس و بالشی که محکم میکوبونه وای و نه تنها عقب نمیکشه بلکه انگار هی شدت داره میگیره و خب تو تمام این چیزا کرکتر میشه دید. وای هنوز با احساساتش جلو میره و این عقب نکشیدنه باعث میشه یهو ایشا رو پرت کنه اونور. یه چیزی که مثلا من تو نکات تکتیک نگفتم، هنوزم زانوی جینکس رو با صورتش بلاک میکنه چون با احساساتش درگیر میشه. وای با احساساتش مشت میزنه، اصلا انگار مشت زدن بلد نیست، انقدر داره با احساساتش فقط درگیر میشه. اینجا که توی معدن هستیم من یه چیزی سریع بگم چون مربوط میشه به سیزن 1. تو سیزن 1 اپیزود 4 هم حتی جیس اشاره میکنه اون دستکش برای ماینر هاست. پس ما اطلاعات جدیدی به دست نیاوردیم، ما میدونستیم اینا ماینرن و این دستکش ها برای ماینر هاست. خب رسیدیم به نکته که بعد اینجا میگفتم و جلوتر گفتم که سین چطور راجع به خودش بیشتر داره صحبت میکنه این حرفا. اما هنوز چند تا نکته ریز دیگه هست. توجه میکنه که توی این شات سیلکو رو میبینیم که به جسد دوستش یعنی مادر وای و جینکس نگاه میکنه. جدای از اینکه از نامه وندر به سیلکو میشه همینو باز فهمید، ما توی تصویر همینو میفهمیم که اوکی اون لحظه ای که مادر جینکس و وای میمیره هنوز سیلکو و وندر به مشکل نخورده بودن، درگیر نشده بودن. اون هیچ این چیزی که قراره بگم واسم بیشتر توجه داره و خیلی اصلا اینجورم که واو اصلا حالی به حالی است. دقیقاً روی پل سیلکو جسد مادر جینکس رو میبینه. حالا فرض کنید توی سیزن 1 دقیقاً همونجا بدن زخمی و رو به موت جینکس رو پیدا کرد و خب این چه حالیه، واقعا چه حالیه. کلا جایی که سیلکو تو سیزن 1 میگه is there anything I'm doing as a daughter، به نظرم تعریف کل آرکین یه سری جاها با توجه به اینکه الان اکت 2 کلا این فازو داره به خودش میگیره که همه این چیزا سر سین شروع شد و شیمر و عشق و این حرفا. هرچند که بازم میگم دنیا به رونترا هکستک و این چیزا خلاصه نمیشه. ماجیک وید خیلی فراتره و خیلی کوچیک آرکین توی اون تصویر بزرگ رونترا، ولی آره ایونت آرکین واقعا همه چیز سر سین شروع شد. سیزن 2 کاری میکنه که لعنتی اصلا بازم میتونی برگردی عقب و سیزن 1 رو یک جور دیگه نگاه کنی. مگه میشه آخه؟ من چند بار سیزن 1 رو ببینم، عالیه، فوق‌العاده است. اینو حس میکنم بعد جلوتر میگفتم یه این رو میچسبونم به هم. کلا یه سری نکات ممکنه باز یکم جابجا بگم، یکم جا بندازم، ولی حس میکنم مرتب تره. که ما اینجا بالاخره میبینیم مل چه قدرتی داره و اگه بگیم نزدیکترین حالتش به لیگ چطور میشه اگه میخواید بدونید، لاکت آف آیرون سولاریه که یه آیتمه که دقیقاً شیلد میده، ولی مل آیتم نداره، تو وجودش همچین قدرتی رو داره. و برادر مل هنوز به نظرم شاید احتمال داره زنده باشه چون اینساید جوک خانوادگی اینا رو میدونست لیبلنک، شاید هم نه و توضیح دیگه ای پشتشه ولی بلنک میتونه تو کانشسنس یه کاراکتر برو این حرفا. اسم کورین ریویک خیلی مهمه، خیلی مهمه، چون تو بازی اصلی پدر اوریانا بوده توی کنن، یعنی اصلا داستان اوریانا رو میخونی میگفت پدرش کورین ریویک. اصلا کلا پروسه بازی ساختن رید که اصلا خیلی عجیبه، چون بعد اون سلبریشن و محبوبیت آرکین اصلا این کار عجیب غریبی اینا کردن. کلی گیم کنسل شد، رایت فورج بسته شد با اینکه محصولشون خوب بود. در لحظه به محض اینکه بازی‌ها می اومدن اطلاعات غلط میدادن، در لحظه یا رتکان میکردن چیز رو یا به کل رتکان میشد که آقا این بازی‌ها کلا بیخیال شید کنن نیست. ولی دقیقاً تو یکی از بازی‌هایی که اینا دادن و مربوط به اکو میشه، ما اونجا کاراکتر کورین ریویک رو میبینیم که عکسشون رو براتون تو صفحه میذارم، ولی الان اسم سینش کورین ریویکه و الان یه سری جای این داستانه داره باز عوض میشه، ولی خیلی خوب داره عوض میشه، خیلی خوب داره پیش میره جلو، پس بازم اوکیه. این قضیه رایت فورج و کنسل شدن استودیو و سلبریشن و بازی‌های دیگه‌شون رو گفتم که خودتون دوست دارید بگیشید، نمیخوام باز کنم. مهم اینه اوریانا رو خواهیم داشت به هر نحوی، چه در یک جسم زنده چه در یک ربات. خب وقتشه یهویی از ریتم ویدیو در بیام به خاطر اینکه 2 ساعت و نیم برقا رفت و چقدر خوشحالم که OBS و فرمت MKV وجود داره
که من بتونم رکورد کنم و بدونم برقا رفته و تا ثانیه آخری که رکورد کردم حداقل درست ضبط شده. ولی آره یه 2 ساعت خورده اینا برقا رفت، همینجوری گفتم بگم دیگه بالاخره یادآوری کنم که بچه‌ها هنوز زیادتون تو ایران زندگی میکنین و یه ذره خودم رو ریتم بیام، دوباره برگردم ریتم ببینم از کجا بعد ادامه بدم این فکت‌ها رو. امیدوارم چیزی جا نیفته یا باز به هم ریخته نشه. من داشتم چک می‌کردم فوتیج خودم و به هم ریختگی اتاق و اینا رو که گفتم، اسم کورنلیویک هم گفتم. گول روز توی این اتاق یه چیزی که مطمئن نیستم اینه که این گول روز حاکی از چیه. زمان اوریانا داره تموم میشه که معمولا همینطوری استفاده میشه. گول روز برگ‌هاش داره میرسه و یک زمانی داره به اتمام میرسه، یا این خیلی پرته ولی شاید هم نه، چون ما میدونیم در آینده سینجد و این ارتباطش با ناکسز قراره به کجا بخوره و جنگ با آیونیا. البته این اطلاعات واسه لیگ پلیرها خوبه، اون کسایی که لیگ بازی نکردن جنگ ناکسز با آیونیا همین برید سرچ کنید. الان اونم من بخوام تعریف کنم مثلا چیز عجیب و غریبی میشه، ولی به خاطر این میگم که ممکنه این روز به بلک روزم یه جوری بخوره، واقعا بعید میدونم ولی شاید. خب یه چیزی جلوتر گفته بودم دقت کنید که جینکس مانستر، آیم مانستر یو کرییتد و این حرفا. وای تو سیزن 1 فرصتی نداشت که کلک به کله بشه با جینکس، اصلا فرصت حرف زدن اینا نداشتن. ها اومدن حرف بزنن، فایرفلایت اومد، کیتلین رو دید، جینکس کسخلش در رفت و اون آخرش هم که نشستن و جینکس صحبت کرد، فقط جینکس صحبت کرد. واقعا وای فقط اینطوری بود که کاپکیک منو نکش تو رو خدا، نه تونست کله به کله بشه، نظر فیزیکی درگیر بشه با این هیولا، نه منتالی. این فرصت کاراکترها و تقابلشون با بقیه رو میخوام بهشون توجه کنیم، چون یه سری چیزا رو باید کنار هم بذاریم. ببینید کل تم سریال این دوالیتی است، این یینگ یانگ، این تعادل، این رایز اند فال، این خاکستری بودن کاراکترهاست. همه کاراکترها گند زدن و همه کاراکترها توی یه لولی خوب بودن. اون روابط انسانیه و اون کشتی تیسیوس که توی ویدئوی قبلی هم گفتم، اون کشتی لعنتی RV Steel Sisters. خب تو خاطرات که میره و داره به ما مخاطب نشون میده و احتمالاً وندرم داره اونا رو به یاد میاره تا به یاد بیاره که اسم وایولت رو گذاشته و از نظر احساسی قلب ما رو تیکه پاره کنه. بازم اون موزیک پخش میشه که دوتا کاراکتری هست روش که اون حالت رایز و فالیو به خودش میگیره، اون سیاه‌سفیدی تو خودش داره، اون هیچ. وقتی برگردیم از اون خاطرات، هیولا بودن وارویک یا اینکه این هیولا وندره رو وای میپذیره که وندر عضوی از خانواده است. ما داریم یه هیولا رو تصویر می‌بینیم ولی به عنوان خانواده، به عنوان پدرشون رو میپذیره و بغلش میکنه. و وقتی به جینکس میگه he's your dad too، در اصل نتیجه گیری پایان سیزن 1 و اینکه آره we are still sisters، ما هنوز خانواده هستیم. سیزن 1 مساویه که جینکس مانستر، نبود ارتباط و نتیجه گیری و کله به کله شدن با هیولا. سیزن 2 مساوی پذیرفتن هیولا به عنوان عضوی از خانواده. پس اونجا he is your dad to double meaning، دو تا مفهوم همزمان داره، هم جینکس رو داره به عنوان یک مانستر یا هر آنچه که هست عضوی از خانواده به عنوان خواهر میپذیره، هم خود وارویک رو به عنوان وندر. لیترالی فیزیکالی وارویک تجسم هیولاست دیگه، یک استعاره نیست. فیزیکالی طرف گرگ، اصلا این چیه، این چه وحشتیه، ولی به عنوان خانواده وای میپذیرتش و اون لحظه است که این با خواهرش فیکس میشه، نه توی اپیزود 6 حتی جلوتر. همون لحظه پذیرفته وای، همون لحظه به حرف جینکس گوش کرد و جور دیگه ای واکنش داد. به جای اینکه با احساساتش مشت بزنه، به جای اینکه هی با مشت درگیر بشه، دستش آورد پایین و زبان باز کرد، فریاد وندر زد و حالا وندر رو خودش بغل میکنه. اصلا شاعرانه است. خلاصه که حالا توی این معدن تنها نوری که این خانواده رو روشن میکنه نه تنها وندره، بلکه به نظرم ایشا هم هست، چون بغلشون حکم پاودر رو داره. یعنی جینکس، وای و پاودر رو وندر بغل کردن. برگردیم یه ذره عقب توی خاطرات، موهای سیلیکون مثل جینکسه و مادر عزیز ما دقیقاً لیوان و شربتی جلوش قرار میگیره که
به پادر داده میشه توسط وندر و حتی توی لباسش هم باز اون سیاه سفیدی رو داره. رنگ موهاش هم انگار ترکیب رنگ موی جین سوایی که جای خودش قابل توجهه به نظرم. یه چیز دیگه هم که مونده بود کم مونده بود جا بندازم، چون خب چند ساعتم گذشته یکم داره یادم میره و متنم یه سه جا تیکه تیکه است. جلوتر گفتم بهتون که یه چیز تراژدی بد قراره آخرش بهتون بگم. وقتی که وای با وارویک درگیر بود، صورت وندر از وسط پاچید و در لحظه فیکس شد. اینو یادتون باشه تا برسیم ته اپیزود. خب میرسیم آخر اپیزود 5. یه نکته درجا بهتون بگم، تو اکت یک همین سیزن 2 جیس از ویکتور میپرسه که آیا تو سردته؟ و ویکتور جواب میده که cold? No, I don't think so. I feel a charge, a potential, a recursive impulse, unpleasant but فلان. خب وقتی ما اینجا اپیزود 5 میایم، جیس هر نفسی که میزنه نشون میده محیط چقدر سرده، قشنگ دهنش بخار میکنه. ولی برای سالو همچین اتفاقی نمیفته که قشنگ نشون میده که اینا یک وسل توخالی هن، انگار جسم ندارن، انگار گوش نه، انگار مردن. یک تصویری ازشون توی اون دنیای سلستیال مونده، حالا یک کانشسنسی ازشون وارد این آرکین شده، توی این دنیا سلستیال مونده. یه سری از چیزا که میگم فرضه و somehow این وسل ها میتونن به اون کانشسنس وصلشن که همین تئوری یکی از چیزایی که موجب میکنه که خب ویکتور هم کانشسنسش یه جایی توی اون دنیا سلستیاله هست و میتونه توی یک وسلی چیزی برگرده. حالا باید ببینیم چی میشه. یه چیزی که توی این آخر اپیزود 5 بازم میخوام بهش دقت کنید، اگه برگردیم سیزن 1 یادتون باشه، هایمردینگر به ویکتور میگه عوض شده بود، به این قضیه اشاره میکنه، ولی نه جیس متوجه شده نه خود ویکتور، اینجا که نه ما عوض نشدم که، چیزی نشده که. و الان دقیقا همونه، بازم ویکتور اینجوریه که تو داری رنج میبینی، مثل اینکه آرکین تو رو نابود کرده، اعصابتو به هم ریخته آقای جیس. و خب جیس میزنه سالو رو له میکنه. این نمیدونم واقعا در حد نوشت هست یا نه، چون میبینم خیلی الان ملت با جیس درگیرن، چرا صحبت نکرد، چرا حرف نزد؟ نه، سعی کرد حرف بزنه، گفتش که ویکتور ما باید جلوی این قضیه رو بگیریم، ولی ویکتور اینطوری بود که او نه، رو تو تاثیر گذاشته، تاثیر منفی گذاشته. و قشنگ واقعا هم انگار این جوری که اینا آرکین رو لمس کردن دو تا تاثیر متفاوت روشون گذاشته. یعنی تو اول اپیزود 6 ما میبینیم که اون تصویره رو وقتی ویکتور میبینه انگار سورپرایز میشه که من هم چیزی ندیده بودم، این چیه؟ این کیاسه. در لحظه داره خودش رو رپلیکیت میکنه و از بین میبره، مثل زندگی، یه اون چرخه زندگی و حتی اون چرخ دهنده‌ای که آخرش راجع بهش هم صحبت میکنه و در لحظه چیزها دارن جون میگیرن یا به چیز دیگه ای جون میدن. اون بخش کرییشن و دیستراکشن قضیه، باز دوباره دوالیتی که تو همین کرییشن و دیستراکشن هست. هکسکور تو عمق زندگی هست و در وجود خلقت just like void I guess، نمیدونم. ولی حالا اگه با چرخ دهنده مثلا بریم جلو، در آخر شکلی که چرخ دهنده میفته متاسفانه دارکنس میبره. اصلا خیلی چیز عجیب و غریبی میشه گفت. یعنی از جایی که جیس میزنه ویکتور رو میتره کنه، میزنه سالو رو میتره کنه، انقدر چیزای مختلف میشه گفت که دیوانه کننده است. من شخصا ترجیح میدم برعکس صبر کنم ببینم چی میشه، صرفا یه کم هم با تئوری های خودم بازی کنم که حالا همشون رو نمیخوام بگم. یه نکته دیگه اینجایی که جیس سالو رو میتره کنه، من اینجوری بودم چرا این لجن چیه رو صفحه، چرا خون نیست و نمیدونم این چقدرش حالا میشه بهش توجه کرد. میگم صرفا یه سری چیزا که میگم قابل توجهه. نمیدونم توی نکات اکتیک فکر کنم گفتم، ولی توجه کردید که این لوکیشن دقیقاً همون جایی که آی آف زان افتاد و اون نور دقیقاً بنفش بود. حالا اون هیچی، آی آف وید، لیک پلیر رو میدونن چی میگم، maybe I'm into something. و همون بهتر که جلو ویکتور رو گرفت، چون اگه نمیگرفت تبدیل به دیفندر آف تومارو نمیشد. حرفم چیه؟ عزیزانی که لیک پلی ندادید، لقب جیس دیفندر آف توماروه، من آف پروگرس، من آف فیوچر. انگار اصلا یه سری جا با زمان بیشتر گره خورده این شخص تا اختراع و این جالب، این جای توجه داره. این میخوام ببینم
نقش اینا رو اصلا چطوری عوض میکنن. اصلا ممکنه جیس و ویکتور یکیشه، یعنی خلاف همه تصورا باشه. خیلی چیز عجیب و غریبی میشه، مخصوصا که این عکس‌ها رو صفحه نگاه کنید، چرا اینا دیزایناشون انگار شبیه به همه، چرا این داره انگار ویکتور میشه. خیلی چیز عجیب و غریبی. و میگم یه سری جا صرفا باید صبر کرد، چون انگار جیس درگیر شکل دیگه از اون جادوه بوده وقتی به هکسکور یا آرکین دست میزنه. بعد اصلا این واکنشی که نشون میده اینکه برمیگرده، جدا از اینکه سال اون چیزا رو برداشت، ممکنه به خاطر رونه روی دستش بوده باشه. قضیه سفر در زمانه قراره چطوری هندل شه و خیلی سناریو میشه چی، خیلی سناریو میشه چی. حالا من اینجا چند تاشو دارم میگم. و این قضیه زمان حتی به نظرم یه شکل دیگه‌ای هم باهاش بازی میکنه. ببینید اول اپیزود 6 امبسا راجع به ویژن، مایت، گایل و این چیزا صحبت میکنه که تو ویدیو روز سیاه من توضیح دادم، این پرینسیپل های ناکسزه، ولی اونو فعلا کاری ندارم. ببینید پایان اپیزود 5 میاد انگار تو اول اپیزود 6. ویکتور یک ویژنی دقیقاً داره از جیس و حالا اون هیچی، از طریق همین سالو درست میفهمیم که ویکتور از چشم بقیه میتونه همه رو ببینه. خب جدای از این که جایی که جیس داشت ویکتور رو میزد پارالل میشه به نظرم دوباره با پایان سیزن 1 و شکلی که جینکس شورا رو زد، ویکتور چشماش باز بود تمام مدت، داشت میدید. اینکه جلوش رو نگرفت و هیچ کاری نکرد حالت جیزس کرایستوری بود، یا میدونست مردنش اینجا اون رو به اون ریزورکشن میرسنتش و تبدیل شدن به ماجیشن، یا همون گلوریس اِوولوشن. I don't fucking know. بازم میگم اینجا خیلی پیچیده میشه، توی این اپیزود 6 دیگه اصلا خیلی عجیب و غریب میشه. یعنی اصلا این دو تا عکس رو من کنار هم دیدم، میتونه بودم که نکنه جیس بیشتر از اینکه ویکتور رو دیده باشه خودش رو دیده سامهاو. خیلی چیز عجیب و غریبی میشه این اپیزود 5 و 6 آخراش. و دیگه میبینید که یه سری از اون نکاته میزنه بیرون، نمیشه صرفا نکات داد، میشه حد زد، میشه اشاره کرد که ممکنه این اتفاقا بیفتد. خلاصه که میریم اپیزود 6. اپیزود 6 با چرخ دهنده شروع میشه و دوالیتی این قضیه بازم 20,000 بار اشاره کردم که در مرگ ویکتور آخرش، یعنی بازم اینو میبینیم و چقدر واقعا اون صحبت آخر ویکتور عالی بود. موتیو هر کاراکتر رو انسان بر کاری که میکنه، ولی جدا از اون میخواستم بگم فورشادویی میکنه بازم به نظرم برای این قضیه که به سمت اون ماشینری بودن میره ویکتور، تبدیل به یک ربات، یک ماشین بشه و از همون طریق سینجد زندش میکنه و این راه حل رو پیدا میکنه که اوکی اوریانا رو هم من میتونم احتمالاً تبدیل به یک ربات بکنم. یحتمل همونطور که گفتم جایی که امبسا به ویژن یعنی سوینگ، مایت داریس، گایل احتمالاً لیبلنک اشاره میکنه، یه 4 رومی هم اینجا اضافه میکنه که سکریفایس باشه. ولی یه چیز دیگه واسه من جالبه، یعنی همه این چیزی که بهشون اشاره میکنه خود اپیزودش رو کامل شرح میده. هم ویژن رو داریم، هم مایت رو داریم، هم گایل رو داریم. اون بیتریال کیت به خود امبسا، یعنی انگار اونم یک حالت گایل توری به خودش میگیره و احتمال با توجه به ورق برگشتن از طرف کیت و اون تراژدی شکسپیری مکبث، کیتلین نخواهد بود که بین میره، بلکه توی اون تراژدی مکبث بلکه همون امبسا فدا میشه به خاطر اتشش به قدرت و هر کاری که میخواد بابتش بکنه. جایی که داره صحبت میکنه با کیت میگه لاوا این یور وینز، لاوای توی رگ‌ها، توی خونت. خب و اصلا اینطوری بودم وای، من این نشستم دوباره دیدم اینطوری بودم اینم حتی تو من اولش گفتی لعنت بهت. یه چیزی که به خاطر بازی نکردن لیگ، یعنی 1-2 سال من بازی نکردم نمیدونستم این رون‌ها مثلا اینکه تبدیل به آیتم شدن تو بازی. حالا از قبل بودن من یادم نمیاد، حالا 10 سال لیگ پلی دادم دیگه، انقدر پلی ندادم که درست یادم نمیاد، ولی آره اینا آیتم بودن. قصتشون هم براتون میذارم. همینجا نشون میده ایشا هکستک های توی گانلت وای رو برمیداره که خب مونم ما رو یاد کی میندازه. مونم واقعا این ایشا دیگه من نمیدونم واقعا چقدر میشه آنالیزش کرد، یعنی اصلا چقدر تو به این کاراکتر چیز دیدی. وقتی ویکتور برای اولین بار میتونه توی اون دنیا استلسیا، توی اون خاطرات وندر رو در از پیدا کنه، ایشا رو میبینه اون اتفاق میفته که یعنی مشخصا بیشتر از یه بچه ساده است. اصلا بازم میگم نمیخوام درگیر قاب بندی و جایگذاری کاراکترها اینا بشم، ولی شکلی که وندر بالای ایشا وای میسه قشنگ مراقبشه، انگار حواسش بهش هست. و آره حالا توی این خاطرات یه چیز دیگه هم که میتونم بهش اشاره کنم، وقتی میبینی وندر مش زدن یاد داده به وای، بعد ببرتون سمت این وایسلان توی بازی که آخ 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 آخ
توی این خاطرات وندر این شما رو یاد چیزی نمیندازه. یه چیزی که اینجا خیلی ریزه نیاز اشاره کنم، نقش غذا و آتش‌خاله‌ای توی اثر که چجوری جابجا میشه، حتی اونها هم پارالل داره. یعنی واقعا دیگه من اینجورم اونها رو بهش اونها رو اشاره نکنم، ولی اکثر کاراکترها میبینیم غذای دریایی میخورن ولی انبسا داره گوشت خالص میخوره که اون خب داراییشو داره نشون میده. بذار ببینم چیا مونده، چون یه سری چیزا رو ریز نوشتم، میخوام جان اندازم اونا رو بگم که بریم ببینیم چه خبره. اینجا وقتی با ویکتور صحبت میکنی چیز عجیب داشت، اصلا باورم نشد. یعنی بار دوم اصلا فهمیدم دقیقاً میدونست ویکتور از بین بره مردم هم از بین میرن. من تو وهله اول اینطوری برداشت کردم که اوکی لیدر که نباشه اینا میرن، ولی خب نه، کامل رفتن. که فکر نمی کنم سینج هم میدونسته باشه همچین قضیه رو، صرفا حالت فورشاد و اینطور استعاره‌ای بوده، دابل مینینگ بوده که آقا اوکی تو اگه به عنوان لیدر بری همه اینا میرن. این چیزی که این اوتوپیایی که ساختی از بین میره کامل، ولی ویکتور که مرد همه مردن، همون وسلا از بین رفتن. اینجا نکته نیست ولی به خاطر کات برای منم خیلی معلوم بود اینا نقشه ریختن. یعنی میگه برای پدرم بعد درجا میگیرتش، چرا باید کات میکردی؟ صرفا واکنش شدیدش رو نشون میدادی که پس خبریه قطعا وقتی اینطوری کات میزنی. ولی این سرعته بازم میگم یه سری جاها خیلی خراب کرده، برای همین سعی میکنم از نظر روانی یا یه سری چیزای دیگه رابطه بین این دوتا یا خیلی چیزا رو براشون ویدیو درست کنم اگه بتونم. حالا جدای از کورین ریویک و حل کردن پازل و اینا، یه چیزی دیگه خیلی مهمه، خیلی ریزه. من میگم آقا اکت 2 فوق العاده است، من واقعا دیوانه‌وار دوستش دارم. خب وقتی میگم مثلا سرعتش بده، نمیام اون شکلی که میگم سرعتش بده دقیقاً مثل این سایل اوت 2 باشه که اون به نظر من مثلا آشغاله، نه تو لول خودش بده، ولی چون یه دنیای رونترور تو سیزن 2 داره تو خودش اضافه میکنه، هزار تا کار داره انجام میده. مثل سیزن 1 نیستش که تو هر بار نگاه میکنی اگه خودت خاصی به یه بخش خاصی توجه کنی و متوجه اون جزئیات بیشتر بشی. نه، اثر انقدر پکده کامندینگه که تو هر لحظه فریم به فریم، دیالوگ به دیالوگ، به تمام اون تکنیک‌های پارالل و پارالاکس و تمام چیزا، دابل مینینگ ها، همه چی دقت کنی تا یک سری چیزا رو بهتر متوجهشون بشی و درک کنی. چرا اینو دارم میگم؟ من خودم خیلی الان دارم با بقیه بحث میکنم که کجا مثلا اون حالت انیمیتد اسپلش آرت توری داره تو موقع، کجا اون سرعته داره اذیت میکنه، کجا کامندینگ تره و 20000 بار باید دقت کنی که خیلی ریز اون چیزا رو تو خودش جا داده و این حرفا. ببینید اینجا کیت به سینج چی میگه؟ میگه you are a monster. اوکی اینش کاری ندارم، I am the monster you created. اینو بازی نمیخوام در بیارم. خب میگه you are a monster، یعنی تو داری کار خیلی بدی میکنی. خب میگه برای چی این کارو میکنی؟ میگه for love. میره اوریانا رو نگاه میکنه و به نظرتون کیت به چی فکر میکنه؟ به این فکر میکنه که آها پس ما میتونیم کارای به شدت وحشتناک، مانسترز، هیولایی، افتضاحی رو بکنیم که با یک چیز خیلی خوب همون رو جاستیفای کنیم. آقا جاستیفیکیشن تو برای این کاری که کردی چیه؟ لاف. و اینطوری که او ویت من دقیقاً همین کار رو دارم میکنم، به بهونه علاقم به مادرم یا هر چیزی که اینترنالی الان درگیرشم دارم چیکار میکنم. و حالا یک سری چیزای دیگه‌ای که جلوت گذاشته که نشون بده کیت مثلا چقدر حالا کاری که داره میکنه اشتباهه و بد مساویه با بد، توجیهی نداره. خب ولی خیلی ریز اینجور چیزا رو نشون میده دیگه. حالا چه مثلا با این یک دونه سکانسی باشه که الان من براتون تعریف کردم، چه اون شاتی که انبسا و کیت جلو هم قرار گرفتن و نور داره رو که میفته، چه جوری اینا دارن اصلا فاصله میگیرن، خیلی کامندینگ تره. و آرکین سیزن 2 نمیاد صرفا اسپیداب کنه، چون 1000 تا چیز تو خودش جا داده و 10,000 تا کار داره انجام میده خیلی سریع. یعنی یه لحظه تو به خودت فرصت نمیدی یه چی از دست در میره و بعد دیگه یه سری جا بد داره قضیه رو هندل میکنه. همزمان داره اینجوری که اوکی من هم ستاپ دارم هم پیاف دارم، همون لحظه دارم ستاپ چیز بعدی هم میکنم، بعد از اون طرف حالا مثلا 1000 تا چیز کار همزمان انجام میدم. به شکل خودش خیلی خوب داره این کار انجام میده. ولی خب میگم سیزن 2 کلن خیلی کامندینگ تره، مثل سیزن 1 نیست. تو یه سری جا انگار باید پی اچ دی داشته باشی، فریم به فریم باید به اون ویژوال استوری تلینگ توجه کنی، به تئوری رنگی توجه کنی، به این توجه کنی، به اون توجه کنی، به 1000 تا چیز حواست باشه، قشنگ چک لیست بذاری جلوت، انگار داری سولز بازی میکنی. مثلا خیلی باید بیشتر زور بزنی تا اون داستان ازش بکشی بیرون و میفهمم این کجا میخواد اذیت کنه. امیدوارم که با این ویدیو نکات تونسته باشم کمک کنم توی اون کلیتش. یعنی نکاتی که من گفتم خب چرا یه سری جا انگار دارم نقد میکنم، یه سری جا صرفا انگار دارم
همون چیزی که نشون داده دارم دوباره تعریف میکنم، چون کامنت میگیرم مخاطب متوجه نشده، چون با دوستم صحبت میکنم میبینم نه آقا اصلا تو همین کلیت من موندم چی داره میشه. ولی به معنای واقعی کلمه اگه قدم به قدم با اثر بیای جلو، میگم اون سرعتی که داره تفاوتی داره، سریع چون هزار تا چیز داره تو خوش جا میره. اگه به همه اون چیزا که جلوت باشه توجه کنی میبینی که نه اوکی اینا همه اون کاری که میخواستن رو کردن، از چیزی نزدن و اتفاقا چون از چیزی نزدن الان اذیت میکنه این سجا، خیلی دیمندینگه. حالا از همین شکل روایت هم میدونم برداشت متفاوتی میشه کرد و نظر متفاوتی میشه داشت. یکی میتونه بگه بهتره، من میتونم گیر بدم بگم نه اتنشن اسپن مخاطب کم شده، سرعت مثلا مساویه با این بهتر، مخصوصا که باعث میشه تو شدیدتر درگیر شی و اون ایموشنال رنج و واکنش تو عجیب و غریب میشه. حالا این چیزا بمونه واسه یه ویدیو دیگه. سعی کردم این ویدیو یه حالت نکاتوری باشه که کمک کنه به مخاطب این اکت 2 رو بهتر درک کنه و امیدوارم تونسته باشم همچین چیزی رو به دست بیارم. یک سری جا به نظرم اوکیه، دقیقاً همین جواب میده. یک سری جا باید اینطوری باشه به خاطر شرایطی که کاراکترها توش قرار دارن و اون هرج و مرج و اون نامتعادل بودن احساسات و شدت واکنششون. ولی خب یک سری جا اذیت میکنه که بعداً راجعش صحبت میکنم دیگه. و اینو تو لول‌های خیلی مختلفی میشه بهش گیر داد یا نیت پیک کرد. مثلا میگم اینجا وای این عزیز رو میبینه اصلا واکنش نمیده که این دوستمون هیل شده و اینجا اثر بالاخره از اطلاعاتی که مخاطب از قبل داره استفاده میکنه و یه قدم رو اسکیپ میکنه، اصلا به واکنش مثلا کاراکتر رو اینجور چیزا تو توجه نمیکنه، چون خودت یه سری اطلاعاتو داری، اون اطلاعاتو برمی‌داره یه قدم اسکیپ میکنه یا مثلا یه چیزی رو اشاره نمیکنه سریع رد میکنه و تو دوباره بهش فکر کنی میگی که ساکو اینم کاراکتر چرا هیچ واکنشی به نشون نمیده که این هیل شده و من نمیگم یه سیزن بیشتر میخواست، اصلا یه اکت حتی چیه 1 ساعت اپیزود بیشتر به نظرم خیلی چیزا رو فیکس میکرد. ولی خب واتیور، حداقل داستان انقدر همه چی خوب چیده شده تو سیزن 1 و حتی سیزن 2 که از کوالیتی کم نمیکنه، صرفا بحث اینه که چقدر میتونست بهتر باشه یا مرتب‌تر، نه اینکه حتما بده. یه سری جا کیاتیکه که شاید از عمده ولی من اینطور حس نمی‌کنم. اینجا این عزیز توجه کنید چون ناکسزیانه موقع مرگش به جای گوسفند گرگ به سراغش میاد در آخرین نگاه. اگه متوجه حرفم نمیشید سراغ داستان کینرد برید و واقعا الان توضیح دادنش اینجا اونقدر چیز نیست. بهتون جلوتر گفتم یه چیز بامزه جلوتر میگم که این دوستمون ایشا رو چطوری پرت کرد. حالا دقیقاً به خاطر اینکه زور وارویک بیشتره دقیقاً همونطوری پرتش میکنه و اوه پارالل استریتلینگ آرکین شاکار. ناراحتم. اگه واسهتون سوالی که وارویک چرا مذابی میشه وقتی همه میمیرن، چرا وارویک توی این لول این شکلی میشه، بعد بهتون بگم که صرفاً تأثیر ویکتور نبود، چون به خاطر سینجد بود و توی شات مستقیم نشون میده سایه کاملا روش افتاده ولی دست چپش که یه چیزی وصل کرده بود نور هست روش هنوز و داره به ما هم چیزی نشون میده. هیچ جلوتر هم میخواست همین کار انجام بده که کی جلوشو گرفت ولی باز اون گوشه موشه ها خودشو مخفی کرد و پشت دوربین کارش انجام داد. ممکنه چیزی که میگم اشتباه باشه ولی تصور من بیشتر همچین چیزیه و اینکه همزمان یه اسکین وارویکی هم هستش که کلا انگار از لاوا ساخته شده، اونم جالبه. خب از اول ویدیو من شما رو آماده کردم که بهتون بگم یه تراژدی هست که به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه. اجازه بدید بهتون بگم چرا. حالا که ویکتور بهترین سخنان خودش رو داره میگه و چرخ دهنده از دستاش داره میفته، ایشا دقیقاً کاری رو میکنه که عملاً جینز تو سیزن 1 کرد و احتمالاً مثل همون کار جینز نتیجه بیفایده خواهد بود و در از تراژدی بزرگترش اینجاست که کسی رو کمک نکرده، اون هیچ، بلکه این فداکاری پرسپکتیو و درک بهتری به جینکس میده و موقعیتی که بین خودش و وای بود تو سیزن 1، اون نخواستن کمک کردن این ایشا از طرف جینکس و اینکه اصلا چیزی رو اچیو نمی کنی، هیچ کمکی نکردی جینکس. الان ایشا میتونه همینطور باشه و از اونجایی که چندین بار اشاره کردم و وارویک این بخش ریجنریتیو بودنش خیلی چیز عجیب و غریبیه، این ایشا اصلا قرار نیست تاثیر بذاره وپن رو وارویکه و میگم احتمالاً فداکاری ایشا برای هیچ و پوچ بوده. دقیق از این حرفم مطمئن نیستم ولی اگه قراره این همه ما پارالل استوریتلینگ و فورشادوینگ با چیزای این شکلی داشته باشیم و دقیقاً همون مسیر رو طی کنه، وارویک نمرد، صرفاً جینکس فکر کرد موفق شده و کمک کرده و just wanted to help. مگه نه؟ واقعاً دلمو میشونه. ناراحتم.
و میگم حالا حداقل این قضیه امیدوارم باعث بشه که جینکس درک بهتری داشته باشه از وای و اون اتفاقهای سال قبل و رابطه بین این دو تا خواهر اوکی بشه دیگه، باز دوباره خیلی عجیب و غریب به هم نریزه و اما باز همون وضع احتمالاً. و اصلا چقدر دوست داشتنیه، یعنی این همه فورشادوینگ، این همه پارالل استوری تلینگ، امکان نداره کسی به من بگه سیزن 1 من همینا رو حدس زدم و قابل پیش بینی بود. یعنی اصلا کسایی هستن که میگن آره داستان واسه لیگ پلیرها خیلی قابل پیش بینیه. والا ما لیگ پلیریم. من با رفیقم فقط 3 سال راجع به کتابا و رمانای مثلا لیگ اف لژند دارم صحبت میکنم. نمیتونستیم دقیق حدس بزنیم چی میشه. هرچند توی بررسی اینترو آرکین سیزن 1 و سیزن 2 که یه ویدیو دادم گفتم اینا میدونن قرار به چه مسیری برسن، پس یه سری جاها اون هدف مهم نیست، اون مسیره مهمه. اون مسیره رو اینا قرار خوب در بیارن و تو اون مسیره رو به هیچ وجه قرار نیست حدس بزنی. واقعا زیباست، واقعا زیباست. یه چیز دیگه هم که اینجا بهش میشه اشاره کرد، بالاخره وای فرصت اینو داشت که به گفته خود وندر تو اکت سیزن 1 حواسش به پاودر باشه، take care of powder و ازش مراقبت کن. بالاخره این فرصت رو داشت. تازه اونجایش ناراحت کننده است که به نسبت خودش باید الان مراقبت کنه از پاودر و یه چیز خیلی ریز. من یا فقط الان دقت کردم به چشم اومده یا واقعا یه همچین چیزیه. چرا تو پایان اکت 2 زمان وایسادن یهو فرین فریز شد؟ اصلا دقت کردی؟ خلاصه که آره این بود از نکات. امیدوارم که چیزی جا انداخته باشم، بازم میگم ولی سر رنگ و بخش آرتیستی که قضیه اینا سوار نشدم، یه کمتر چیز کردم. میتونه بودم که هم زودتر تمام شه، هم خیلی دیگه باید مثلا کار می‌داشتم از رنگ چشم و همه چی. بتونم یه ویدیو جدا میدم، اگه نه بازم دوباره یه 3 تا اسم میگم پی اونا رو بگیرید. نکریت، نیکی بوی، اینا لیک پلیرن، آرتیست نیستند. تی بی اسکاین آرتیسته و میشینه ویدیوهای 4-5 ساعته میده فریم به فریم، از فیزیک، انیمیشن تا همه چی رو تکنیکالی برای شما شرح میده و من خودم همونا رو میبینم و بیشتر یاد میگیرم و 20,000 بار گفتم. حالا باز کامنت بذار که من نمونه خارجی ویدیو شما رو دیدم، بعد واسم لینک فرستاده، من نه تنها اون ویدیو رو ندیدم، هیچ. خب داداش فکت دیگه، 2 + 2 4. انتظار داری من چجوری بگم مثلا عوض کنم فکتو برات؟ همونه دیگه. 20,000 نفر داریم راجع به یک اثر صحبت میکنیم و هر چقدر نظرم متفاوت باشه حول محور همون اثره. نمیشه یه چیزی که اصلا مرتبط نیست خارج از اون اثر رو بیاری که فقط صرفاً یه حرف متفاوت زده باشی. حالا کاری به این چیزا ندارم. یه سری جا کلا چیز شد دیگه، سرعت خراب می‌کرد. اینجوری بودم که ببینم چطور میتونم ویدیو رو دسترس‌پذیرتر کنم، بهتر توضیح بدم. امیدوارم که تونسته باشم اینو در بیارم و یه سری چیزا رو میفهمم مخاطب اذیت کنه. یعنی میدیدم که آقا بچه‌ها درگیر باشن با اینکه این دوباره به هم پیوستن جینکس و وای، اوکی خوب در آوردن، ولی وای و کیت رو نه، که به نظر منم گفتم خیلی سریعه ولی حداقل با منطق پارالل استوری تلینگ و اینکه چطور بقیه کاراکترها با هم اوکی میشن و در بازه‌های زمانی کاراکترهای دیگه‌ای شرح حال کاراکتری که تو دنبال میکنی رو تعریف میکنن یا بهت نشون میدن. بازم میگم پارالل استوری تلینگ، اگه گیمرید و سولز لایک بازی کردید، بهترین نمونهش سولز لایک و شکلی که اونجا داستان رو تعریف میکنه، چطور یه کاراکتر گذشته یه کاراکتر دیگه رو داره واسه تعریف میکنه یا همون کسی که گذشتهش داره تعریف میشه آینده یکی کاراکتر رو، و این دوتا انگار داستانشون یکیه، یه نفرن. حالا کاری ندارم، نمیخوام توجیه کنم، نمیخوام بهونه بیارم، حرفم اینه که با یک سری منطق‌ها توی این بازی زمانی کمی که داشتن تا حدی اوکی در آوردن. اثر یه سری چیزا رو خوب چیده که باعث بشه یه سری جاها بگم اوکی میفهمم چرا یه مخاطبی نفهمه، از اون طرفم میتونم به تمام اون نکته ها، چیزای میکرو و ماکرو اثر، اون کاراکتر اکت ها، کاراکتر اکسپرشن ها اشاره کنم و بگم که نه اوکی در اومده. و اون پارالل استوری تلینگ اگه میخواید مثال آرکینی بازم بزنم، همون چیزی که جلوتر گفتم، مشکل وندر و سیلکو و اون نامه که دقیقاً همونجا تصویر داره وای و جینکس رو بهتون نشون میده، اینا چطوری کنار هم قرار میگیرن و فرصتی که اینا داشتن یا نداشتن چی همه چی رو بدتر یا بهتر میکنه. ولی خب آره اثر یه سری جا داره اذیت میکنه. یه دیالوگ شما بهش دقت نکنی اصلا متوجه گذر زمانه هم نمیشی، نمیفهمی چی داره میشه، چون اینطوریه که اوکی من هر فریمی که دارم بذار توش یه چیزی جا بدم و شما خب نمیتونی همه چی رو کچ کنی که. و امیدوارم این سری این توضیحات کافی بوده باشه و بیشتر از این نیاز نبوده باشه اونقدر. هرچند
اگه چیزی بود نیاز باشه که ویدیو جدا براش درست کنم بهم بگید و چون میطلبه آدم صحبت کنه، خیلی جزئی‌تر صحبت کنه، نمیخوام خیلی کلی بگم که توهم آگاهی بدم و مثلا اینطوری بشه که خب دیگه فهمیدم چه خبره ولش کن، بقیه‌اش هم دنبال نمی‌کنم. و اصلا همین اولش که با میفولوژی و رفرنس و اینا شروع کردم یه جاهایی واقعا دادم قاط میزنه، مثلا هم کسخل میکنه اینجوری که خب چه خبره، من به چی اشاره کنم، من چی رو دنبال کنم، خب یعنی چی اصلا، خب باشه گفتی رفرنس فلان چیزه، خب این کافی نیست، من نمیفهمم یعنی چی که. ولی این ویدیو به نظرم جاش نیست که باز کنم، صرفا پشت سر هم دارم میگم چی شما بگید چیزی نیاز بود. اگه من خودم هم خوشم میاد از اون موضوع ویدیو درست خواهم کرد تا بعدن که برسیم به نکات نهایی و به موقعش اونجا همه چی رو انقدر باز میکنم که دهنتون سرویس شه، یعنی اینکه لذت ببرید از محتوا. همین، چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. اگه بازم نقدی چیزی هست از صحبت همه شما ممنون خواهم بود. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.